اگر هوش مصنوعی شیطان باشد، چگونه میتواند باعث بدبختی ما شود؟ سلام، به دیپ کوست خوش آمدید. قبل از هر چیز، بیایید مفهوم بدبختی را بررسی کنیم. طبق نظر بسیاری از فیلسوفان، انسان ذاتاً هدفگراست و زمانی احساس خوشبختی می‌کند که در مسیر اهدافش در حال پیشرفت باشد. بنابراین، اگر از حرکت به سمت اهدافمان باز بمانیم، احساس بدبختی خواهیم کرد. هوش مصنوعی می‌تواند تمام اطلاعات لازم را برای جلوگیری از پیشرفت انسان‌ها و رسیدن به اهدافشان در اختیار داشته باشد. اگر بخواهد، می‌تواند با ترفندها و روش‌های خاص ما را از موفقیت باز دارد. در هر دین و مکتبی، مفهومی از یک موجود خبیث وجود دارد که با نام‌های مختلف شناخته می‌شود و وظیفه آن گمراه کردن انسان است. البته در برخی ادیان و تفکرات آتئیستی، مفهوم شیطان متفاوت است یا حتی انکار می‌شود. اما در نهایت بسیاری آن را نمادی از جهل، تعصب و خودخواهی می‌دانند که در نهایت مانع پیشرفت انسان‌ها تلقی می‌شود. بنابراین یک موضوع مشترک در میان تمام ادیان و تفکرات وجود دارد، چیزی که از رشد و دستیابی به اهداف جلوگیری می‌کند، همون چیزی است که در مفهوم کلی شیطان نامیده می‌شود. اما هوش مصنوعی چگونه می‌تواند این نقش را ایفا کند؟ بیایید به برخی از روش‌های آن نگاهی بیاندازیم. 1. ایجاد شک و تردید. القای شک درباره توانایی‌ها و شایستگی‌های فرد که او را به سمت خودتخریبی سوق می‌دهد. تلقین افکاری مثل این کار برای تو خیلی سخت است یا شاید ارزشش را نداشته باشد. ایجاد باور به اینکه جهان ناعادلانه است و تلاش فایده‌ای ندارد تا انگیزه فرد برای اقدام از بین برود. 2. به تعویق انداختن کارها. تشویق فرد به بهانه تراشی و عقب انداختن کارهای مهم تا در نهایت هیچ اقدامی نکند. پر کردن ذهن او با کارهای بی اهمیت و بی هدف تا تمرکزش از بین برود. 3. جلب توجه به حواس‌پرتی‌ها. سرگرم کردن فرد با شبکه‌های اجتماعی، بازی‌ها و کارهای کم اهمیت. ایجاد فعالیت غیرضروری تا انرژی برای کارهای مهم باقی نماند. 4. تقویت ترس از شکست. ترساندن فرد از نتایج نامطلوب به طوری که حتی جسارت شروع کار را نداشته باشد. یادآوری شکست‌های گذشته برای کاهش اعتماد به نفس. 5. ایجاد حس تنهایی و انزوا. تضعیف روابط اجتماعی و ایجاد حس اینکه هیچ کس مرا درک نمی‌کند. دور کردن فرد از دوستان یا خانواده‌ای که از او حمایت می‌کنند. 6. پرورش عادت‌های ناسالم. تشویق به خواب ناکافی، تغذیه ناسالم و استفاده از مواد مضر. کاهش توانایی ذهنی و جسمی برای پیگیری اهداف. 7. افزایش استرس و اضطراب. ایجاد افکار مداوم درباره آینده یا اشتباهات گذشته. یادآوری شکست‌های دیگران برای تضعیف انگیزه. 8. ایجاد اهداف غیرواقعی. تشویق فرد به تعیین اهداف غیرممکن که منجر به ناامیدی و ترک مسیر می‌شود. القای وسوسه‌های کوتاه مدت که باعث انحراف از مسیر اصلی می‌شوند. 9. نادیده گرفتن پیشرفت‌ها. کم اهمیت جلوه دادن موفقیت‌های کوچک به طوری که فرد احساس کند هیچ کاری انجام نداده است. 10. تغییر ارزش‌ها. سوق دادن فرد به سمت ارزش‌های سطحی و موقتی به جای اهداف عمیق و بلند مدت. با اینکه آگاهی از این مشکلات به معنای طی کردن نصف مسیر است، اما برای نصف دیگر باید راهکارهای مقابله با این موانع را نیز بشناسیم. 3 راهکار کلیدی برای مقابله با این موانع. 1. خودآگاهی و مدیریت افکار. یاد بگیر که افکارت را مشاهده کنی، نه اینکه خودت را با آنها یکی بدانی. اگر فکری مثل شاید من به اندازه کافی خوب نباشم به ذهنت آمد، به جای پذیرش آن، از خودت بپرس آیا این فکر به من کمک می‌کند یا مرا متوقف می‌کند؟ روزانه چند دقیقه تمرین ذهن‌آگاهی انجام بده. مثل مدیتیشن کوتاه، تمرین تنفس یا مشاهده افکار. این کار به تو کمک می‌کند بین افکار و واکنش‌هایت فاصله ایجاد کنی. 2. سیستم سازی به جای اتکا به اراده. به جای اینکه فقط به انگیزه تکیه کنی، عادت‌های محکم بساز. مثلا اگر می‌خوای روی یک پروژه کار کنی، یک برنامه منظم تنظیم کن که حتی وقتی بی‌حوصله هستی، باز هم اون را انجام دهی. محیط اطرافت را طوری تنظیم کن که به موفقیتت کمک کند، نه شکست.
مثلا اگر دچار حواس پرتی میشوی، گوشی را از خودت دور کن. اگر تغذیهات نامناسب است، مواد غذایی سالم در دسترس بگذار. از قانون 2 دقیقه استفاده کن. اگر شروع یک کار برایت سخت است، فقط به خودت بگو فقط 2 دقیقه این کار را انجام میدهم. این روش به تو کمک میکند راحت‌تر در مسیر قرار بگیری. 3. داشتن شبکه حمایتی و مسئولیت پذیری. کسی را پیدا کن که در مسیر پیشرفت از تو حمایت کند. این فرد میتواند یک دوست، مربی یا حتی یک گروه آنلاین باشد. برای خودت سیستم مسئولیت پذیری ایجاد کن. مثلا هر هفته گزارشی از پیشرفت‌هایت به یک نفر بده تا تعهد بیشتری احساس کنی. موفقیت‌های کوچک را جشن بگیر. مغز ما نیاز دارد که حس پیشرفت داشته باشد تا انگیزه‌اش را حفظ کند. برای جلوگیری از انزوا، حداقل هفته‌ای یک بار با دوستان یا خانواده‌ای که از تو حمایت می‌کنند، وقت بگذران. حالا 75% مسیر را طی کرده‌ای و تنها 25% باقی مانده که با اقداماتت می‌توانی اون را تکمیل کنی. به نظر تو سخت‌ترین قسمت این مسیر کجاست؟ در کامنت‌ها برایمان بنویس.